عزیز، سارا هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار است مرجع که هستین جور ساعت سلامت باشین و شما تشکری میکنم از اینکه این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردین. لطفاً لایک، سابسکرایب و شیر فراموش نکنین. کامنت های زیبای شما بسیار انرژی بخش هستند دوستای عزیز. لطف میکنین کامنت های بسیار زیبا بگذارین. موضوع درس امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از استاد مهوش عزیز می باشد که متنش از خدایا شور اشقی بر سرش کن. این ویدیو به انتخاب یکی از دوستای ما آماده میشه. میریم و شروع میکنیم. دوستای عزیز، در قسمت شعر و کمپوزیشن از این آهنگ ما معلومات ندارم متاسفانه. شما اگه میفهمیدین ما را همچنان در جریان بانین. این آهنگ زیبا در تات بلاول جو شده دوستای عزیز. وقتی که آدم میخوانه هیچ نوتی بیرون از تات بلاول استفاده نشده، اما در قسمت ملودیش یک نوت که ماتیور می باشه او در قسمت ملودیش استفاده شده. ما این آهنگ میخوایم که از سی بخوانم، یعنی در حقیقت میشه سی میجر سکیل یا مو تات بلاول که تمام نوتای شده هستن. تنها در وقتی ملودیش اینی ما استفاده میشه، یا ماتیور استفاده میشه در ملودی. اگر شما این ملودی رو ننوازین که من مینوازم، پس شما میتونین از خود نوتا استفاده بکنین. یعنی ملودی که من استفاده میکنم ماتیور هم همچنان در استفاده شده. اسکیل چی رقم است؟ سی میجر سکیل یا تات بلاول. ساری گما پا دنیسا. در قسمت آلابش ما پالیدم سرچ کردم، آلاب مکمل نتونستم پیدا کردم. ما امو قسمتی پیدا کردم که نوتای پایین استاد مهوش کرد، یعنی میخوند و ما نمیفهم مکمل آلاب نشینم، نمیفهم که چی است. اما قسمت های نوتای پایینه که آلاب میکرد. ما امو قسمت یک چیزی بر شما اینجا میخوایم که آلاب کنم. یعنی میگه سنی در سن خدایا شور اشقی در سرش کن، اگر عاشق بود عاشق ترش کن، اگر عاشق بود عاشق ترش کن. خدایا آهنگ از اینمی سی میجر کورد شروع میشه و آهنگ از ده شروع میشه دوستای عزیز. خدایا دست خدایا شور اشقی در سرش کن، اگر عاشق بود عاشق ترش کن، اگر عاشق بود عاشق ترش کن. خدایا آهنگ دمی سی میجر کورد ولی سکند انورژنش استارت میشه. باز از اون ملودی شروع میشه که ملودی از این سمیه راسنده میدل اکتیف در عین نوت است، اما یک اکتیف پایین تر. آهنگ باز دمی سی میجر کورد که سکند انورژن است در اینجا استارت میشه و آهنگ از سه شروع میشه، از های اکتیف. یعنی انتریش از سه شروع میشه، از های اکتیف.
البته دوستای عزیز در قسمت شعر انتری ازی ما یک قسمتش نفهمیدم که چی است، ما خودم اضافه کردیم دو. مثلا این قسمتش فهمیدم که میگه دلش را شمع گردان سینه پرسوز، سرا پا از غم، باز بعد دیگه نفهمم که چی میگه. باز ما اینا جور کردیم که سرا پا از غم سرسامترش کن. دوستای عزیز اگر شما شعرش مکمل میفهمیدین لطفا در زیر ویدیو پست کنین. امیدوار هستم که من این آهنگ خراب نکنم. دوستای عزیز این آهنگ بسیار آهنگ زیباست، یعنی استاد محمد به بسیار زیبایی را خواندن و آهنگ ساده هم نیست. انتره گفتیم که از سش رو میشه، دلش دو قسم میتون آدم بخونه ایره، یا میتونی بگوی دلش را، یا میگی که دلش را، دلش را شمع گردان سینه پرساز، دلش را شمع گردان سینه پرساز، سراپا از غمه سرسامترش کن، سراپا از غمه سرسامترش کن خدایا. آهنگ دوباره در سی میجر کورد سکند انورژن استارت میشه دوستای عزیز. این تمام آهنگ بود دوستای عزیز. ریتم ای آهنگ 4/4 تایم سیگنیچر است. میریم و در گدا در تمپوی 25 در اپلیکیشن دوست ما که میشه بر شما گفتیم تمرین میکنیم. دوستای عزیز لطفا شما با بزرگواری خودتان کاستی های ویدیو رو ببخشین.